اگه تکلیفت با خودت روشن نباشه و با خودت ندونی چندی، درس خوندنت هم احتمالاً نتیجه نمیده. وقتی ما هیچ تصمیم مشخصی تو ذهنمون نداشته باشیم، این باعث میشه که درس خوندنمون هم خوب جلو نره. تو این ویدیو میخوایم راجع به همین حرف بزنیم. من دکتر علیرضا کاظمیانم، متخصص طب فیزیکی و این اولین قسمت ویکلی تاک مشاورمونه. خیلی از ماها مطالعهمون جدی نیست. خیلی همون فقط واسه این میخونیم که چون اگر نخونیم یه حس بدی بهمون میده. مثلا حس این که انگار هیچ کار مفیدی نکردیم، انگار هیچی بلد نیستیم. خیلی ها فقط واسه این که احساس کنیم از بقیه عقب نیستیم مشغول مطالعه میشیم، یا واسه این که مورد مؤاخذه قرار نگیریم فقط درس میخونیم. یا خیلی همون فقط به خاطر این ممکنه بخونیم که چون میبینیم آدمای دور و برمون هم دارن میخونن و ما هم فقط بیایم یه جورایی خودمون رو به اون مطالعه مشغول میکنیم. اگه ما هیچ توجیه محکمی واسه خودمون نداشته باشیم، اگه پیش خودمون هیچ دلیل قانع کننده قاطعی نداشته باشیم، این باعث میشه که ساعت مطالعه‌مون هم از یه حدی بالاتر نره، از یه حدی بیشتر نتونیم مثلا سرعت بگیریم و بعد چند وقت هم معمولا تا یه مشکلی پیش میاد، تا یه اتفاق بدی میفته، احتمالش زیاده که درس خوندنمون هم خیلی افت کنه یا حتی اصلا ولش کنیم. مثلا یه پزشک عمومی رو در نظر بگیرین که هنوز تکلیفش با خودش معلوم نیست. هم میخواد واسه یه آزمون رزیدنتی ایران شروع کنه به خوندن، هم میخواد کار مثلا زیباییشو حفظ کنه و توسعه بده، حتی هم میخواد واسه مهاجرت به فلان کشور هم یه نیم نگاهی داشته باشه. یه همچین آدمی وقتی که میاد واسه آزمون تخصص ایران شروع میکنه به خوندن، طبیعیه که عمرن نمیتونه 100% توان و تمرکز خودشو رو کتاب بذاره. وقتی که ما هیچ تصویر خاصی از جلوترمون نداشته باشیم، وقتی هیچ رویای جذابی، هیچ خیال پردازی جذابی از جلوتر خودمون نداشته باشیم، این باعث میشه که توی هر موقعیت سختی که گیر میکنیم توی ادامه مسیر، قشنگ بدنمون خالی کنه، قشنگ کم بیاریم. توی همچین موقعیتایی هم معمولا ذهنمون ناخودآگاه ترجیح میده که به سمت چیزایی شیفت کنه، به سمت چیزایی بره که یه جورایی لذتش ملموس‌تر باشه، یه جورایی لذتش قابل باورتر و آنی‌تر باشه. به جای اینکه بخواد دنبال مثلا مطالعه باشه، ناخودآگاه میرین سمت مثلا اینستا چرخیدن، چون یه جورایی یه چیزیه که باورپذیرتره و جذابیت آنی بیشتری برامون داره. واسه همین خیلی مهمه که بتونیم یه تصویر خیالی به درد بخوری تو ذهنمون داشته باشیم که ما رو پوش کنه به جلو. ازتون میخوام همین الان یه قلم کاغذ بردارین و این ویدیو رو پاز کنید و بشینین یه حداقل 10 دقیقه یه ربعی با خودتون خلوت کنین، ببینین که دقیقاً دنبال چی هستین از این مطالعه، دنبال چه چیزهای جذابی هستین، چی تو ذهنتونه، هدفتون چیه، دوست دارین به چه چیزایی برسین. ممکنه اگه تا الان این کارو نکرده باشین یکم واسهتون مسخره به نظر بیاد یا بچگونه به نظر بیاد، ولی واقعا تأثیر داره و خیلی کمک میکنه. بعدن هم قشنگ اثرش رو میبینین. من خودم هم بارها این کارو کردم. یه جورایی نوشتن یه همچین چیزایی رو کاغذ آوردنش خیلی کمک میکنه که ما اصلا تمیز فکر کنیم، کثیف و شلخته فکر نکنیم، فقط یه سری افکار پراکنده نباشه، قشنگ مشخص میشه، دقیق تر میتونیم فکر کنیم. ضمن اینکه نوشتن اینا رو کاغذ یه جورایی یه حس تعهدی هم تو ما ایجاد میکنه که ما یه جورایی انگار به خودمون داریم یه نیمچه قولی میدیم و این باعث میشه که خب خیلی جدی‌تر بتونیم بگیریم، خیلی شل نباشیم، صرفاً یه چیز فکر زود گذر نباشه. واسه همین حتما میخوام الان این کار رو انجام بدین و مطمئن باشین که بعداً هم خیلی به دردتون میخوره. مثلا یه همچین نوشته هایی توی ماهای بعد، وقتی که خیلی داغون باشین، خیلی خسته باشیم، وقتی به یه همچین نوشته هایی رجوع میکنیم، اینا خیلی یه جورایی ما رو زنده نگه میداره، سرپا نگه میداره. واسه همین واسه بعداً هم خیلی به درد میخوره. ضمن این که سالهای بعدم ممکنه اصلا یه همچین چیزایی خیلی واسهتون خاطره های جذاب موندگاری بشه که حداقل واسه من که اینجوریه الان. پس میخوام الان بشینین با خودتون قشنگ رو راست بنویسین که چی میخواین، دنبال چیا هستین، هدفاتون چیه، راجع به اینا قشنگ با خودتون رو راست بنویسین و اصلا فکر نکنین که حالا این چیزایی که مینویسین از نظر بقیه چی به نظر میاد، آیا بقیه یه همچین چیزایی رو درست و قشنگ و منطقی میدونن یا نمیدونن.
اون چیزی که مهمه اون نگاه خودتونه. مهم اینه که اون هدفها واسه شما کاملا قانع کننده باشه. مهم اینه که اونا بتونه شما رو به جلو هل بده، پوش کنه به جلو. و اینکه بقیه اونو درست میدونن، غلط میدونن، مسخره است به نظرشون، اینها اصلا مهم نیست. اون چیزی که مهمه اون حس خودتون نسبت به اون نوشته‌تونه. پس الان ویدیو رو پاس بزنید و قشنگ بشینین خیال پردازی کنین، فکر و خیال کنین که چی میخواین. ضمناً اگه شما تو مشاوره خصوصی ما باشین، احتمالاً یه دفتر برنامه‌ریزی به نام عقربه الان دستتونه که اون اولش یه صفحه وجود داره به نام اهداف یا گولز. تو اون راجع به این چیزا میتونین بنویسین. و پس بعد از این که اینا رو نوشتینم ادامه ویدیو رو پلی کنید و ببینید. خب مرسی، خسته نباشین. یه سوالی که پیش میاد اینه که همچین حرفا و تصمیمات و نوشته هایی رو بیایم به بقیه هم بگیم، به اطرافیانمون بگیم یا نگیم، با اونا هم شیرشون بکنیم یا نکنیم. به نظر من همچین کاری هم میتونه خوب باشه هم میتونه بد باشه. یه جورایی شمشیر دولبه هستش. خوب از این جهت میتونه باشه که گفتن یه همچین چیزایی مثلا به یه دوست، به یه آدمی که میشناسینش، این میتونه یه جورایی ما رو متعهد بکنه و اون تعهد ما رو یه جورایی جدی‌تر میکنه که اون حرفی که زدم مثلا چرت نبوده، واقعا جدی بودم سرش. خب خودمون رو واسه این که اثبات کنیم ناخودآگاه جدی‌تر میکنه ما رو. ولی از یه جهت هم میتونه بد باشه که اون آدمی که مثلا بهش میگیم ممکنه اصلا برخورد درست و قشنگ و جالبی باهاتون نداشته باشه. ممکنه حتی مسخرت کنه، زیر سوال ببره اون هدفت و انتخابت و اون چیزی که تو فکرته و بگه مثلا همه دارن فلان کارو میکنن، تو چرا میخوای همچین کار احمقانه‌ای بکنی، دنبال یه همچین چیز مسخره‌ای میخوای باشی. ممکنه اینجوری بعضیا برخورد کنن. یه چیز بعد دیگه‌ای که پیش میاد، ممکنه خیلیا بیان چیز کنن، یه انتظار سنگینی رو شما ایجاد کنن و یه استرس خیلی سنگین و بدی رود سوار بشه که این بتونه اصلا عملکرد تو پایین بیاره، اصلا مانع اون مطالعت بشه. همش ته ذهنت این باشه که وای من مثلا اگه این امتحانو خراب کنم جواب این آدما رو چی بدم، من با چه روی اون وقت روی اینا نگاه کنم، شرمنده میشم، اصلا حقیر میشم، چه خاکی تو سرم بریزم. من به نظرم پیشنهاد میکنم که اگه خیلی آدما درونگرایی نیستین، به اون آدمای نزدیکی که یه جورایی بهتون اعتماد دارن، اعتقاد دارن و حمایتتون معمولا میکنن، تشویقتون میکنن، به اونا بگین خوبه، به شرطی که شنونده خوبی باشن، شما رو سریع قضاوت نکنن، سریع نخوان نصیحت کنن و بیشتر بتونن حمایتتون کنن. این میتونه خیلی خوب باشه. هم از اون جهت اون تعهدی که واسه خودتون ایجاد میکنه جدی‌تر میشین، همین که خیلی وقتا تو ادامه مسیر اونا میتونن بهت کمک کنن، یه جورایی ازت حمایت ممکنه بکنن. خیلی وقتا یه اتفاقایی ممکنه پیش بیاد که الان نتونی پیش بینی کنی و توی ادامه مسیر اونا خیلی بهت کمک کنن و به یه همچین آدمایی اگه بگی خوبه. ولی اگه مطمئن نیستین که طرف شنونده خوبیه، قضاوت میکنه یا نمیکنه، خب ترجیحاً شاید بهش نگیم بهتر باشه. یه نکته خیلی مهم دیگه در مورد این هدف نوشتنا اینه که هیچ ایرادی نداره که این جور هدفها و تصمیمات ما به مرور در طول زمان تغییراتی بکنه. قرار نیستش که شما مثلا الان نوشتین من میخوام به نقطه A برسم، متعهد باشی که حتما باید به نقطه A برسی. اگر به نقطه مثلا B رسیدی باید یه آدم شکست خورده هستی و باید مثلا بری تو بیابون. همچین چیزی نیست. هیچ ایرادی نداره که ما اون هدفمون تغییر کنه به انتخاب خودمون، چون ما تجربه هایی که میکنیم خیلی وقتا باعث میشه که ما انتخابامون و هدفامون و رویاهامون رو تغییر بدیم و به هیچ وجه اینو یک نقص ندونین. مثلا من اگه خودم رو بخوام مثال بزنم سر این موضوع، من یادم قبل از امتحان کنکور سراسری تصمیمم این بودش که بخوام یه پزشک ارتوپد بشم، متخصص ارتوپدی بشم. بعد توی ترمای علوم پایه بیشتر دوست داشتم که جراح مغز و اعصاب بشم. بعد دوباره تو ترمای بعدی میخواستم اصلا برم سمت نوروساینس و یعنی علوم اعصاب و این چیزا. و بعد چند وقت اصلا میخواستم که فیلمساز بشم و پزشکی رو ول کنم. بعد چند وقتم دیگه هم خواستم که یه روانپزشک نویسنده و فیلمنامه نویس بشم، ترکیب روانپزشکی و این چیزا. دوباره بعد چند وقتم میخواستم که رادیولوژی برم و اینها و در نهایت بعد آزمون تخصص که دادم تصمیم گرفتم که طب فیزیکی بخونم و الانم متخصص طب فیزیکی ام. منظورم اینه که هیچ وقت این چیزا رو ایراد ندونین که
نقطه هایی که تو ذهنتون تعیین میکنین، اون هدفهایی که تعیین میکنین، اینا تغییر بکنه، انتخاباتون تغییر کنه، رویاهاتون تغییر کنه. طبیعیه، بسته به شرایط، بسته به اون تجربه هایی که به دست میارین ممکنه اون هدفاتون بالا پایین بشه و هیچ ایرادی نداره. قرار نیستش که الان من بگم مثلا من میخوام 5 سال دیگه به نقطه A برسم، حتما قول بدم امضا کنم که حتما من به نقطه A میرسم، اگر B رسیدم پس یه بازندم. همچین چیزی نیست به هیچ وجه. اون چیزی که مشکله چیه، اون چیزی که ایراد داره چیه؟ اون چیزی که ایراد داره اینه که ما اصلا هیچ نقطه‌ای تو ذهنمون تعیین نکنیم، هیچ تصویری، هیچ خیال پردازی نداشته باشیم. اینه که ضرر میزنه، نه تغییر اون هدفها. یعنی ما وقتی که هیچ اصلا رویای جذابی، هیچ تصویر قشنگی تو ذهنمون واسه جلوترمون نداشته باشیم، این باعث میشه که درجا بزنیم، باعث میشه که ول بچرخیم، باعث میشه که اصلا نتونیم حرکت کنیم و این خیلی ضرر اصلی رو میزنه. یعنی مشکل اصلی سر اینه که ما خیلی وقتا هیچ تصویری رو نداریم، وگرنه تغییر دادن اون تصویرها تو ذهنمون هیچ ایرادی نداره. وقتی که هیچ تصویر خاصی اصلا تو ذهنمون نداشته باشیم، این مثل اینه که توی بیابون تاریک فقط بخوام همینجوری حرکت کنیم و راه بریم. طبیعیه که توی همچین مسیری ما گیر میکنیم دیگه، اصلا مسیری اون وقت وجود نداره. حالا راجع به این موضوع بعدا هم بیشتر حرف میزنیم. در نهایت آخر این قسمت ویکلی تاکمون میخوام این نکته رو تاکید کنم که هدفهای ما اگه بزرگ باشه هیچ ایرادی نداره، اگه به نظر خیلی سخت بیاد هیچ ایرادی نداره. به هیچ وجه از اون خیال پردازی هایی که یه مقدار سنگین به نظر میاد، خواسته هایی که بزرگ واسه خودمون به نظر میاد، از این چیزا نترسیم، منتها به شرطی که حاضر باشیم واسش هزینه بدیم، حاضر باشیم 100% خودمون رو بذاریم روش. یعنی اگه بخوایم چیزی رو قربانی نکنیم و هزینه‌ای واسش ندیم، خب طبیعتاً باید خواسته‌های کوچیک داشته باشیم، حتی به اون خواسته‌های کوچیکمون هم ممکنه نرسیم. ولی اگه شما الان حاضری که تمام خودت تو قشنگ 100% توان خودت رو بذاری روی این قضیه، به هیچ وجه از این که بخوای هدف گنده‌ای تعیین کنی اصلا نترس، اصلا نگرانش نباش. و توی همچین حالتی اصلا مهم نیستش که حالا سابقه تو قبلا توی همچین آزمونی چیکار کردی، یا قبلا مثلا معدلت چند بوده، قبلا چجوری کار کردی، تونستی قبلا موفق بشی یا نتونستی. اینا اصلا ملاک نیست. خب تا دلتون بخواد من آدم دیدم که با سوابق بد، با معدل بد توی اون آزمون اصلی اومدن تونستن نتیجه بگیرن و رتبه خیلی خوب و خلاصه ادامه ماجرا. مثلا من خودم معدل دوره پزشکی عمومیم در حد زیر 14 بوده، ولی تونستم توی آزمون تخصص رتبه خوبی بگیرم و اینجوری نبوده که فقط من همچین کاری کرده باشم. هر سال تا دلتون بخواد آدمای مثل اینو من، مثل این همچین حکایتی رو من میبینم و به هیچ وجه از این که بخواین یه چیز درشتی رو تعیین کنین تو ذهنتون اصلا نگران نباشین. شدنیه، واقعا شدنیه. اون چیزی که خیلی مهمه اینه که الان واسه این امتحان شما یه دلیل محکمی واسه خودت داری یا نه، یه توجیه قانع کننده‌ای برای خودت داری یا نه. معمولا اونی که توی قبل خودش یه سری تجربه‌های بد داشته، شکست‌های زیادی داشته، تو اون موقعیت‌ها اصلا با خودش توجیه دلیل مشخص و محکمی هم نداشته که بخواد تلاش کنه. پس واسه همین اونا رو خیلی نمیتونی مورد قضاوت قرار بدی. حتی اگه توجیه هم داشته باشی، این که شما یه بازی رو شکست خورده باشی دلیل نمیشه که بازی بعدی هم شکست بخوری. اینا همش مثل یه جور مثلا مثل بازی و مسابقه فوتبال و رشته ورزشی دیگه است. این که شما یه بازی رو شکست بخوری دلیل نمیشه که حتما بعدیش هم شکست بخوری. قبلی و باختی این دفعه رو میتونی ببری، به شرطی که کاملا جدی باشی، محکم باشی و کاملا شدنیه که ببری. اینو قطعی بهتون میگم. خب و اصلا خودتون رو درگیر این که من قبلا چجوری بودم، نمیدونم من قبلا نتونستم نتیجه بگیرم و از این چیزا اصلا بذارید کنار و به این فکر کنید که الان من یه دلیل محکم دارم، یه چیز قانع کننده دارم که بخوام واسه این امتحان حسابی زحمت بکشم و همین کافیه که بتونیم یه نتیجه خوب بگیری و قشنگ صد خودتو بذاری. امیدوارم که این ویدیو برات مفید بوده باشه. خوب بخونی، امیدوارم شروع خوبی داشته باشی، استارت خوبی داشته باشی. تا هفته بعد، تا ویکلی تاک هفته بعد، خدا نگهدار.